زحمت برگزاری مراسم امشب رو در واقع خانه همایش و مدیریت آقای مهندس عبداللهی مقدم کشیدن. آقای مهندس عبداللهی مقدم حامی فیلم نیمه شب بودن از ابتدا تا همین الان که روی پرده سینما رفتن. من از ایشون تشکر میکنم و خیلی ممنون میشم اگر همه شما تشویق کنید کسانی مثل ایشون و سولار تیم به مدیریت آقای سولاری که زحمت وصل کردن حامیان مالی رو به بخش فرهنگی بر عهده داشتن. از آقای سولاری هم تشکر میکنم. سرکار خانم پرستو معینی طراح گریم این پروژه، خواهر عزیزم. جناب آقای مجید خادمیان که مسئول جلوه‌های ویژه فیلم بودن. شما بدون اینکه حس کنید کلی اتفاق در این فیلم میفته، مثل فیلم‌های جنگی نیست انفجار ببینید، ولی کلی اتفاق افتاده که به دست این عزیز جوان میاد. جناب آقای مهدی چراغی مدیر تولید فیلم که واقعا کمک بزرگی بود برای اینکه من تهیه کننده بودم و راحت تونستم کارگردانی کنم. جناب آقای حامد آزادی عزیز مدیر تدارکات فیلم و دست چپه و خانم آیده اورنگ مدیر روابط عمومی فیلم که به من خیلی کمک کرد در برگزاری. سلام مصدقی عزیز که فیلمنامه بسیار درخشانی نوشتن، کارن همایونفر عزیز موسیقین فیلم که موسیقی درخشانی در واقع برای این فیلم ساختن و خیلی از عزیزان دیگه‌ای که از بازیگرای عزیزمون میخوام دعوت کنم، ولی میخوام خواهش بکنم از دو بازیگر عزیز دیگر که تشریف بیارن، دو هنرمند عزیز دیگه که هدایای اونها رو در واقع از دست اسپانسرام بگیرم و بهشون تبریک بگم. آقای یعقوب گلپوری عزیز من اینجا هستن، میخوام خواهش کنم تشریف خانم رویان و نهالی عزیز من نقش اصلی این فیلم رو داشتن، زحمت بسیار کشیدن، درخشان بازی کردن و من ممنونم از این خواهشم خیلی بخشید. و خانوم لاله اسکندریان سرکار خانوم ستاره اسکندری بازی ایشون رو بعد از ایشون با هم بازی سرکار خانم شقایق فرهانی مهربان لطفاً تشریف بیارید. تشریف بردن ولی بودن و جاشون خالیه الان بین ما. استاد من عزیز من جناب آقای آتیلا پسیانی که من خیلی ازشون ممنونم برای حمایتشون در کنار من بودن. حامد بهداد عزیز ایران نیست، عذرخواهی کرد، سلام به همگی رسون و خیلی ناراحت بود از اینکه توی این مراسم نیست، منتها سفر ناگهانی بود و متاسفانه ما نتونستیم هماهنگ کنیم. خواهش می‌کنم فقط تشویقشون کنید تا واقعا بازی